سلام، چطوری بچه ها؟ محمد شالی هستم. خیلی خوش اومدیم به جلسه 16 از پکیج آنریل انجین 5 و بریم سراغ آموزش که جلسه فوق العاده مهمی داریم و قرار نکات خیلی خیلی مهمی رو در مورد نورپردازی بهتون بگم که مطمئنم خیلی خیلی به درتون میخوره. قبلش لایک بکنید این ویدیو رو، چنل رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله بغل سابسکرایب هم حتما روشن بکنید که هر موقع ویدیوی جدید گذاشتم براتون در واقع براتون نوتیفیکیشن میاد که اولین نفر بتونید بیایید و ویدیو رو نگاه بکنید. بریم سراغ آموزش. خب بچه ها، این جلسه قرار در مورد نورپردازی صحبت بکنیم. جلسه پیش هم در مورد نورپردازی صحبت کردیم. البته یه سبک از نورپردازی توی آنریل انجین، این جلسه هم یه دونه سبک از در واقع نورپردازی توی آنریل انجین رو کار میکنیم. احتمالا این ویدیو بچه‌ها در واقع این جلسه طولانی باشه. من سعی میکنم که به پارت‌های مختلف مثلا 3 تا پارت جدا بکنم که راحت‌تر بتونید نگاه بکنید، بینش استراحت بکنید و براتون خسته کننده نباشه. خب بچه‌ها، من این جلسه یه صحنه آماده از یه وبسایت دانلود کردم و یه صحنه فوق‌العاده سبک و خوب، نمیدونم البته حجم چقدر ولی خب سبکه تقریبا. آره سبکه، مثلا 300 تا 400 مگابایت میشه و یه صحنه خیلی خوبیه و سعی کردم که صحنه‌هایی که در واقع کار میکنم توی این پکیج خیلی در واقع علاوه سنگین بودن و حجمش کلا صحنه‌ای باشه که همه بتونن باز کنن و همه بتونن وارد آن من صدام گرفته متاسفانه. آموزشم یه ذره این آموزش در واقع یه ذره در واقع تایمش زیاد شد از آموزش قبلی نسبت به آموزش قبلی و هولوش 10 روز اینا فکر می‌کنم، یاد می‌کنم 2 هفته آموزش ضبط نکردم به خاطر صدام. الان باز یکم صدام مشکل داره که به بزرگی خودتون ببخشید. من سعی می‌کنم که زیاد حالا سرفه نکنم. نکته‌ای که هستش اینه که من سعی می‌کنم که صحنه‌هایی انتخاب بکنم که سبک باشه، همه بتونن باز بکنن، همه بتونن نورپردازی انجام بدن، در واقع همه بتونن یاد بگیرن. حالا دیگه با صحنه‌های شخصی شما کار ندارم حالا چقدر سبک سنگینه. الان چیزی که می‌خوایم در واقع انجام بدیم چیزی که در واقع حداقل 95% بتونن در واقع با سیستمی که دارن بتونن در واقع کار کنن. بچه‌ها اینجا یه صحنه خیلی سبک داریم. من این سقفش هم بردارم، نگاه کنید اینجا رو. 2 تا سقفه ببینید، یه صحنه سبک. این با اینجاها کار نداریم، مثلا میتونید اینجاها رو پاک کنید، اینجا هم میتونید پاک کنید. جایی که برای ما خیلی اصلیه این قسمته. این قسمت هایی که اینجا میبینید نگاه کنید، اینجا مثلا این آشپزخونه خیلی کوچیک اینجا ما داریم، اینو نورپردازی میکنیم، این قسمت هم نورپردازی میکنیم. میگه مثلا با اینجور جا زیاد کار نداریم چون حالا برام مهم نیستن و اگه خب پروژه خب یه پروژه کلی باشه، مثلا یه واحد مسکونی باشه، خب همه‌شو نورپردازی میکنیم. ولی خب اینجا چون آبجکت های اصلی هستن اینجا الان برای ما تو اولویته. بچه‌ها نکته‌ای که هسته سعی کنید روی 3D Max، حالا اونایی که 3D Max کار میکنه، حالا در واقع رویت و اسکچاپ و راینو و آرچیکت، حالا هر چی کار میکنید سعی کنید که موتور رندر رو داشته باشه، یه موتور رندر ویری باشه رو سیستمتون. اگه صحنه‌تون مثلا متریالاش مثلا با موتور رندر مثلا ویری، مثلا من نه ویری کار میکنم نه کرونا، هیچ کدوم من کار نمیکنم، ولی دوتاشو من دارم داخل سیستمم. اما در واقع حالا ورژن های آخرش رو میتونید نصب کنید، مثلا ویری 6 یا مثلا 5 مثلا کرونا 9 فکر کنم جدیدن یا 10 اومده، میتونید نصب کنید و برای اینکه بتونه این متریال ها رو بشناسه. اون صحنه های آماده که در واقع استفاده میکنیم ممکنه خب با کرونا یا ویری متریال داده شده باشن که نیاز داره که رو سیستمتون نصب باشه. نصب کنید دیگه، رایگان دیگه نصب کنید و ضرر نداره که بتونه حداقل این متریال رو بشناسه، موقع خروجی اذیت نکنه. و حالا میایم این صحنه رو ما وارد آنریل میکنیم. به اینجا یه دونه صفحه هست ببینم. من بچه این صحنه رو حتما براتون قرار میدم، سعی کنید که ازش استفاده بکنید.
لینکشو در واقع میذارم داخل، لینک کانال تلگرام رو میذارم داخل دیسکریپشن، اونجا میتونید دانلود بکنید و استفاده کنید. من اینو یه دونه این صفحه نمیدونم چی، فعلا میبرم پایین، اینو فکر نمی‌کنم استفاده بشه. شما دقیقا حالا مثل من این کار انجام بدید که اینو در واقع نداشته باشید. ببین بچه‌ها الان شاید این یه صفحه خیلی نازکی باشه، اینجا یه تکسچر داره. خب اینو ضخامت داره، فکر میکنم داشته باشه، ولی خب من یه دونه مثلا مودیفایر شل بهش میدم. شما دقیقا با من همینجوری پیش برید، یه شل بهش میدم مثلا 1 میلیمتر، فقط ضخامت داشته باشه، یه موقع اذیت نکنه داخل نرم افزار که به مشکل نخوریم. خب عالیه. آنهایت آلو میزنم و خروجی میگیرم. من معمولا با همین دیگه خروجی میگیرم. همون دیتا اسمی رو در واقع نصب میکنید و خروجی میگیریم. منتظر مونیم تا این خروج رو بگیره. همزمان این ورم برم، اگه این برم پایین آنریل هم بازش بکنم که اونم پشت بند اون باز بشه. من اینجا بچه آنریل رو یه سمپل معماری باز میکنم اینجا با همین اسم، اینم اوکیه و میذارم که یه صفحه در واقع برای من باز بشه. بچه ها نکته که هستش، ببینید بچه ها ما تو این جلسات اصلا متریال برامون مهم نیست. خب بذارید من اینو وارد بکنم، اینو میذارم روی کلاسیک که همه چی برای من اینجا باشه. میام این قسمت دیتا اسمیت رو سلکت میکنم و اینجا این دیتا اسمیت رو در واقع کلیک میکنم. یه نیو فولدر همون تیردیه که همیشه میسازیم و من اینجا میسازم که فایلش بره داخل اون. میگیم آقا متریال با جیومتری که باید وارد بشه و منتظر مونیم تا این برای ما بیاد. بچه‌ها توی پروژه ما یه سری همچین چیزای آبجکت هایی هست اینجوری، میتونی اینا رو پاک بکنیم. مثلا یادم رفته کلا پاک بکنم. این اون طرفی که اینو مدل کرده اونجا گوشه مونده. مثلا اینا رو میبینید، میتونی اینا رو پاک کنید. مثلا آتیش اینجا هستش. بچه‌ها حجممون کامل وارد شد. این صفحه رو من میارم پایین. ببینید بچه‌ها این صفحه هم اومده دیگه. بریم داخل ببینیم حجم کامل برامون اومده یا نه. ببینید خیلی عالی اومده. نکن اینجا الان اون صفحه‌ای که نیاز داشتیم اینجا برای ما نیومده. حالا میتونیم بچه‌ها بکشیم مثلا بیاریمش بالا اینجوری، میتونیم ازش استفاده بکنیم. میریم اون قسمتی که اونجا ما لازم داشتیم رو نگاه کنید. من میذارم روی آن لید، اینجا رو ببینید مثلا میارمش اینجا. یه همچین فاصله هم باشه اوکیه که مثلا اون آشپزخونه یکم پایین تره. عالیه، خیلی خوبه. فقط چک بکنید ببینید که جای درزی چیزی نباشه توی کارتون که موقع مشکل نخورید. میریم بیرون از پروژه. ببین من همه چی رو پاک میکنم، هر چیزی که اینجا هستشو پاک میکنم. این پست پروسه پاک میکنم، دوباره میذارم. این نورایی که اینجا داریم ببینید اینا رو پاک میکنم، اینا پاک میکنم، اینا پاک میکنم. هیچ چیز دیگه ای نیستش، فقط یه دوربین اینجا هست، اینا پاک میکنم که نگید آقا نمیدونم اینو داخل پروژه بود و فلان. الان نکنید پروژه خیلی ساده، الان فقط حجممونه. درسته؟ بچه ها نکنید اینا که اینجا میبینید، اینا رو میبینید اینجا، اینا مهم نیستن. اینا بعضی از آبجکت ها که مثلا گیزموشون اینجاست، بعضیش سلکت کنید میتونید پیدا بکنید. آقا مهم نیستن. مثلا دکمه جی رو بزنیم اینا میرن، مثلا تو رندرمون اصلا نمیافتن همچین چیزایی. خب من میذارم رو حالت لید و یه صحنه
تاریکی داریم. بریم بچه‌ها، اول ما جلسه پیش، البته این صحنه تاریکی چجوری بگم، یعنی یه نور محیطی اینجوری داره ولی خب به درد ما نمیخوره، یعنی نور اصلا برای ما کاری انجام نمیده. بچه‌ها نوری که الان اینجا هستش ببینید از اینم هست، متریال نور دیگه روشن میشه. شما میتونید بیاید اینجا توی متریالش، ما قسمت متریال بچه‌ها میرسیم، اصلا چیز خیلی سختی نیست. میام اینجا ناگه اینا رو میتونیم کلا مثلا پاک کنیم، اینا رو مثلا نباشن کلا اصلا متریالشو برداریم چون خودمون میتونیم بسازیم و همه رو داشته باشیم. میذارم این بالا، ناگهان الان دیگه اوکی شد، نور محیطی نبودش، همین نور مصنوعی. مثل اون جلسه پیش بهتون گفتم که نور تلویزیون بود، اینم دقیقا همینه. خب الان یه صحنه تاریکی ما داریم، امیدوارم دیگه روشن نشه. جلسه پیش بچه اومدیم با HDRI و نور صفحه‌ای پشت پنجره ها اومدیم صحنمون نورپردازی کردیم و این نورپردازی خیلی عالی و باحالی داشتیم. ولی خب یه جور نورپردازی بود، مثلا غروب آفتاب ما می‌اومدیم دوباره تنظیم می‌کردیم. تو این جلسه می‌خوایم از خورشید و اسکایلایت استفاده بکنیم که ترکیب میشن با هم دیگه و میتونیم حتی حالت غروب کنیم و جاهای مختلف رو در واقع میتونیم استفاده بکنیم ازش. چجوریه؟ اول میایم اینجا یه نور خورشید قرار میدیم، ببینید یه نور خورشید اینجا قرار دارم بچه‌ها، نکنید اینجاست و نورش رو اینجوری میچرخونم میارم داخل، ببینید الان نورش اومد داخل به این صورت. نکته که هستش بچه‌ها، من در مورد شیشه ها صحبت میکنم بعداً، ولی این پرده‌ای که اینجا داریم و فعلا اینا رو میدیم پایین، یعنی نیازمون نیست الان. شیشه ها هم همینطور میدیم، چون با اینکه این نور خورشید واسه ما بیاد داخل که بهتر بیاد داخل، فقط واسه بحث نور پردازی نکنید. الان اومده داخل، اینجا الان داریم ما. خب حالا میتونیم شدتش رو تنظیم بکنیم. قبل اینکه من نورای بعدی رو بگم و تنظیمات خورشید رو بیام اینجا بگم، من یه پست پروسس من اینجا قرار میدم. ببینید میام اینجا، میتونم حالا پست پروسس در واقع سرچ بکنم یا از همین قسمت میارم میندازم اینجا، میرم بالا این قسمت بالا و اینو اسکلش رو زیاد میکنم که کل پروژه من داخل این قرار بگیره. ببینید که محاسبات نوری و هر چیزی که لازم هست داخل این انجام بشه. میگم بزرگ شدم اشکال نداره، چه بهتر، ولی سعی کنید که کل حجمتون داخل این باشه. عالی شد. و پست پروسس الان کلیده دیگه، یعنی روشنه دیگه. میایم اینجا قسمت بلومشو در واقع صفر میکنیم که به این صورت ما میتونیم اینو داشته باشیم. الان اگه خورشید من خاموش کنم این صحنه تاریک میشه و روشن میشه. الان ما هیچ نور پردازی انجام ندیم، فقط خورشید آوردیم و پست پروسس گذاشتیم و بلومشو در واقع صفر کردیم که صحنمون یه نوری داشته باشه، ولی خب نور خوبی هم هستش. اینو میذاریم روی موویبل بچه‌ها، همیشه نورها روی موویبل باشن که برامون مهمن. حالا بریم بچه‌ها، ما الان نور خورشید رو داریم، خب یعنی صحنمون روشن کرده. حتی مثلا میتونیم اینجا بیام مثلا شدتش زیاد کنیم، مثلا بذاریم مثلا 20 که مثلا توصیه نمی‌کنم، همون 10 یا مثلا 5 هم میتونه باشه. خب فعلا همون 10 میذاریم باشه، این فلش رو میذاریم برمیگرده و این نورش هم میتونیم تنظیم بکنیم ولی من توصیه نمی‌کنم. و نکته بعدی این دایرکت لایت اینتنسیتیه که میتونه، بهتون گفتن جلسه پیش، میتونه صحنه رو برای ما روشن‌تر بکنه بدون اینکه سوختگی نور داشته باشیم. نکته‌ای که اصلا بچه‌ها نکنید، الان متریال برای ما مهم نیست. مثلا میتونم بزنم رو قسمت مثلا دیتیل لایتینگ، فقط
متریال ها حذف میشه، فقط نور برای ما اینجا ارجحیت میشه. یا روی این قسمت هم میتونم بذارم که اصلا کلا بامپ و اینا همه چی میره. خب روی این مثلا راحت میتونیم نور پردازی هم انجام بدیم. نگید الان برای ما روشنه در واقع خورشید و میتونیم اینو زیادش بکنیم، مثلا 2 بذاریم. ببینید صحنمون داره، ببین اینجا رو الان خورشید در واقع سلکت دیگه، میتونیم مثلا بزنیم 3 تا اینجا روشن‌تر میشه، 5 یا مثلا 10. ببینید روشن‌تر شد. ولی خب من توصیه نمی‌کنم خیلی اینو تغییر بدید. معمولا اینو من خودم یاد روی نورای مصنوعی انجام میدم، نور طبیعی هم معمولا انجام میدم، ولی خب واسه خورشید همینجوری بذاریم باشه. حتی این مثلا نور آفتابی که الان اینجا اومده برای ما زیاد هم هستش. ببین بچه‌ها این نور آفتابی که اینجا هست، ببینید میبینید اینجا رو میتونیم با این تیز بودن و سورس انگل رو میتونیم در واقع اون تیز بودنش رو کم و زیاد بکنیم. نکنیم خیلی خفن و خوبه این. مثلا میتونیم 2 یا مثلا 1 و 5 دیگه. زیاد بچه تارش نکنید دیگه، شورش در میاد واقعا. ببینید خیلی خوبه. نکته که هستش بچه ها، ببینید اینجا الان نکنید اینا روشنه، ببین اینا رو روشنن، اینا یه جوری هم. چجوری میتونیم اینو درستش کنیم؟ بریم بچه ها، موقعی که داخل صحنه هستیم، وقتی ما خورشید اصلا کلا نورش میبریم بیرون، ببینید یه سری چیزا روشنه. مثلا اینا ببینید، اینا نباید روشن باشه اینجوری. این چجوری میتونیم رفع کنیم؟ معمولا تو گیاه ها و این چیزا پیش میاد. اینو میتونیم بیایم و این قسمت سرچ کنیم ترانس، ببینید ایناش، اینو ما افکت لایتینگش رو خاموش میکنیم. ببینید وقتی که خاموش میکنیم کامل اینا برای ما میره. اینا که روشنه بچه ها واسه متریاله، این حالا مهم نیستش. میدونم برای ما خاموش شد و نور خورشید رو میریم داخل. نکنید الان دیگه اوکی شد. نکنید نورا همه عالی میاد داخل. من که بچه شدت خورشیدی کم میکنم نورشو. مثلا اینو برمیدارم، مثلا میذارم رو 2، مثلا من چجوری میشه 5، مثلا 6. اوکی. خب ببینید بچه الان صحنه‌مون روشنه ولی بیرون برای ما تاریکه و صحنه ما یه نور آسمون نداره. چی کار میکنیم اینجا؟ میایم اسکای لایت استفاده میکنیم. هم میتونیم اینجا سرچ کنیم مثلا اسکای، برای ما اینجا اسکای لایت میاد. هم اسکای لایت فکر میکنم اینجا باشه، اگه نیستش همون دیگه سرچ میکنیم میگه ایناش اینجاست. تو این قسمت لایت ها و اسکای لایت رو میاریم داخل کار. ببینید میاریم بالا. اینا سعی کنید بچه جایی بذارید که حالا در دسترس باشه و میذاریم روی موویبل. نکته که هستش، ما میتونیم بچه ها نگاه کنید میتونیم بذاریم روی قسمتی که میتونیم بهش HDRI اد کنیم، مثل همون افکت در واقع اون قسمت HDRI بود اینجا ما گذاشتیم. هم میتونیم اونجا بذاریم. نگاه کنید اینجا راحت میتونیم یه HDRI به این صورت، نگاه همین انتخاب میکنم میاد. ولی خب خودیش HDRI نمیاد، ولی تأثیرش ما داخل محیط میبینیم. مثلا این زرد رنگ رو نگاه کنید، ببینید داخل صحنه ما میبینیم تأثیرشو. ولی خب ما قراره تو این صحنه اصلا HDRI استفاده نکنیم میگه، پس اصلا کلا ما اینو خاموش میکنیم. درسته؟ خب موقعی که خاموش کردیم میایم این تیکه این بالایی رو میزنیم. خب یه ارور به ما این بالا میده. بچه‌ها ببینید واسه خیلیاتون یه ارورای عجیب غریب مثلا میاد. خب بعضیشون اصلا ارور به اون صورت مهمی نیست، بعضی مثلا رمشون کمه یا گرافیک نمیکشه، بعضی موقع مثلا تکسچرشون سنگینه ارور میاد. ولی خب اینجور ارورایی که الان اینجا میبینید میگه آقا باید چیکار بکنید؟ میگه آقا اسکای اتمسفیر بعد اضافه بکنید به کار. اسکای اتمسفیر چیه؟ میگه آقا این تیکو میزنی بعد اونم اضافه بشه که صحنه بیرون ما در واقع این نورها با هم دیگه باید جوین بشن. خب
میایم اینجا میتونیم اسکای اتمسفیر رو ببینیم یا میتونیم بالا سرچ بکنیم. میگم همین میاریم داخل کار نکنید اصلا چه اتفاقی میفته نکنید. الان این اسکایلایت به تنهایی هیچ نوری داخل الان نمیده مگه اینکه اشتیارایی بدیم نکنید. هیچ تأثیری اونجایی اصلا نداره هیچی. موقعی که اسکای اتمسفیر میاریم داخل نکنید دیدید حالا هیچ نیوردن داخل. اینجا رو نگاه کنید، این رفلکشن اینجاها یه رنگ آبی میاد داخل نکنید دیدید. این نوری که ما لازم داریم که بتونه کارمون رو طبیعی بکنه. الان ما خورشید رو در واقع خاموش کنن نکنید، اون تأثیرش رو نمیذاره داخل کار چون که آسمون با این جوینه. این جوین شدنه برای ما خیلی مهمه. الان میگم چه تأثیری داره داخل کارمون. حالا نکنید الان کف اینم برای ما خاموشه دیگه، در واقع تاریکه. میبینید اینجا رو فقط آسمون داریم. میتونیم بیایم اینجا فاگ اضافه کنیم، فوگ مثلا یا فاگ میگن چی میگن، همین چیزی میتونیم اضافه بکنیم و که داشته باشیم. یا مثلا میتونیم بیایم این درصدش رو کم بکنیم که داخل صحنه نباشه. ولی خب من زیاد حالا پیشنهاد نمیکنم چون صحنه‌مون یه حالت مه گرفته و اینو من حذفش میکنم. یا میتونیم اضافه بکنیم کلا مهش رو قطع بکنیم. نکنید الان آسمون ما صاف، خورشید ما اینجا داریم که میگم الان بشه دردمون میخوره این آسمون کلا. و میایم اینجا یه دونه افکت ابر اضافه میکنیم به کار نکنید. این ابر رو برمیدارم میندازم اینجا، اینم میاد اینجا، بریم بیرون نکنید. ابرم الان به کارمون اضافه شد که حالا ابرای حالا حرکت میکنن. حالا اونم باز قابل تنظیمه و میتونیم تنظیمش بکنیم. میبینید ارتفاعش و اینا رو همه رو میتونیم اوکی بکنیم که دیگه حالا دست خودتونه. نکته که هستش ما اصلا چرا الان این کار انجام دادیم؟ چرا این چارتا رو آوردیم اینجا؟ نکته چیه نکتهش بچه‌ها؟ نکتهش اینه که من اینو میذارم حالت لایت آنلی. ببینید الان من میتونم خورشید رو تکون بدم، ببینید. ولی من میخوام تأثیرش با همه اینا یکی بشه. یعنی من الان خورشید رو تکون میدم، خورشید برای من همزمان تأثیرش با آسمون، با ابرها و کلا اسکایلات یکی باشه، یعنی با هم دیگه مچ باشه. چیکار میکنم؟ کنترل ال رو نگه میدارم، خب کلیک راست موس رو نگه میدارم اونم همزمان و موس رو تکون میدم. ببینید برای من کامل نکنید اینجا رو، حالت غروب شد. دوباره بذار من اینو کلا سلکترش بیارم. اصلا کلید موس هم تکون ندیدم اوکی ها، کلیک راست موسو. حالا اون فقط خورشید رو تکون میداد، پس کنترل ال رو نگه میداریم، موس رو تکون میدیم. ببینید میره حالت غروب. یه همچین نور پردازی میتونیم داشته باشیم. ببینید خیلی خفنه این، خیلی باحاله. یا میتونیم بیاریم بالا یه نور ظهری داشته باشیم به این صورت و همزمان نکنید چه نور خفنی شد. میبینی بچه ها خیلی باحال شد. نکته ای که هستش نکنید الان من کنترل ال رو میزنم